شما برای اینکه بتونید با نرم افزار زبیکس خوب کار بکنید باید معماری و اجزای این نرم افزار رو به خوبی بشناسید و درک کنید که این سیستم داره به چه شکلی کار میکنه. خب امروز میخوایم توی این ویدیو راجع به آرکیتکچر یا معماری و کامپوننت ها یا اجزای سازنده نرم افزار مانیتورینگ زبیکس صحبت بکنیم. خب همین ابتدای کار من اجزای مختلف سروری در واقع زبیکس رو توی یک صفحه بهتون نشون میدم و راجبش توضیح میدم. ببینید بچه‌ها، زبیکس ترکیبی از 8 تا جزء هست، معماری اصلی سرور زبیکس. اولا که این یادتون باشه زبیکس مکانیزم کاریش کلاینت سروری هستش. یعنی چی؟ یعنی که ما یک سروری داریم به نام زبیکس، دیتا رو جمع آوری میکنه، پردازش میکنه و به شما نمایش میده و از طرفی دیتا رو از جایی دریافت میکنه و جمع آوری میکنه یا کالکتورهایی داره که حالا اسم این کالکتور رو ما میذاریم ایجنت. خب معماری زبیکس یک معماری در واقع کلاینت چی میگن سرور ایجنتی هستش. خب حالا بیایم توضیح بدیم که اجزای مختلف زبیکس چی هست. شماره یک رابط کاربری زبیکس هست. زبیکس یک نرم افزاری است که از طریق وب مدیریت میشه و یک رابط کاربری تحت وب یا وب یو آی داره که جایی شما ممکنه بشنوید اسمش رو وب اینترفیس یا جایی تو حوزه برنامه‌نویسی یا دیولپمنت زبیکس اسمش رو ممکنه بشنوید فرانت اند که برنامه‌نویسا تو حوزه وب اسمش رو فرانت اند در واقع تلفظ میکنن. این به صورت جدا، حالا وقتی رفتیم توی بحث نصب زبیکس میبینید که همه این کامپوننت ها رو میتونید به صورت جدا نصب بکنید و یک پارچه میتونه نباشه. پس ما چیزی که باهاش به عنوان رابط کاربری زبیکس کار میکنیم جزئی از معماریش هست، اما معماری اصلی زبیکس توی قسمت سرورش خلاصه میشه. خب سرور زبیکس یا اصطلاحاً موتور یا انجین زبیکس هم میگن بهش، اپلیکیشن زبیکس هم میگن. اون اپلیکیشن یا نرم افزاری هست که روی سیستم عامل ما نصب میشه و کارهای پردازشیمون رو انجام میده، کارهای جمع‌آوری اطلاعات رو انجام میده و همه چیز روی انجین داره انجام میشه. خب که اینجا اگر طراحی رو دقت کنید توی زبیکس اومده فرانت اند رو گفته، یعنی رابط کاربری. و قسمت سوم، به هر حال هر نرم افزار مانیتورینگی یا هر نرم افزاری که تو حوزه جمع‌آوری اطلاعات کار میکنه قرار هست دیتایی رو جایی ذخیره بکنه. در بحث زبیکس ما یک چیزی داریم به نام دیتابیس یا بانک اطلاعاتی که اصطلاحاً بک اند دیتابیس هم شنیدید. درسته، با توجه به اینکه ما به رابط کاربری یا گرافیکی میگیم فرانت اند، به دیتابیس هم میگیم بک اند اینجا که شما از دیدتون در واقع مخفی هست، به خاطر همینم ممکنه بهش بگم بک اند. اوکی، پس سه تا جزء اصلیش. اما چیزهایی که میرن برای ما دیتا رو جمع آوری میکنن، اگر اینجا دقت کنید الان این قسمت تموم شد، فرانت اند رو گفتیم، بک اند رو گفتیم و انجین رو زبیکس رو هم گفتم، اما باید بره دیتا رو دریافت بکنه. دیتا رو از طریق ایجنت ها در واقع میره دریافت میکنه. ایجنت یک نرم افزاری هست خب که میره روی یک سیستم عامل یا دستگاه، معمولا رو دستگاه ها نصب میشه و شروع میکنه به جمع آوری دیتا ها. این جمع آوری رو انجام میده و برای سرور ارسال میکنه. یعنی اگر اینجا تو این تصویر گرافیکی ایجنت رو ببینید، اینجا یا سیستم قطعا سیستم عامل ها یا سرویس هایی هستن که این ایجنت روشون نصب میشه و دیتا رو برای سرورمون ارسال میکنه. خب اگر جایی شنیدید کالکتورز ها هم همون ایجنت ها هستن، اسم دیگه ایجنت ها هست. کریرز هم بهش میگن یا حمل کننده. چرا بهش میگن کریر؟ چون در واقع خود ایجنت ها هیچ گونه عملیات پردازشی روی دیتایی که جمع آوری میکنن ندارن و تمام دیتا رو یک باره به سمت سرور برای پردازش ارسال میکنن. پس کریر هم در واقع بهش میگن. ما هم توی بحث پراکسی ها که الان توضیح میدم چی هستش و هم در بحث ایجنت های زبیکس دو نوع در واقع ایجنت داریم. خود دو نوع فعالیت داریم، اکتیو ایجنت و پسیو ایجنت. ببینید وقتی راجع به اکتیو ایجنت سوال میکنیم، خب خود اون سیستمی که ما داریم مانیتورینگش رو انجام میدیم و روش ایجنت نصب شده، ایجنت دیتا رو کالکت میکنه، جمع آوری میکنه، خودکار میفرسته به سمت سرور. اینو بهش میگن اکتیو ایجنت. خب اما وقتی که راجع به پسیو ایجنت صحبت میکنیم، تا زمانی که این سرور زبیکس ما ازش سوال نکرده هیچ دیتایی رو ایجنت به سمت سرور ارسال نمی کند. خب پس تفاوت اکتیو و پسیو رو متوجه شدید. طبیعتا اکتیو ها ترافیک بیشتری ایجاد میکنن چون دائما با سرورهای ما در ارتباط هستن. توی اسلاید بعدی مقدار مکانیزم کارشون رو بیشتر براتون باز میکنم که حتی پورت هاشون هم متفاوت هستن. حتی مفهوم پوش و پول، کشیدن و هول دادن رو هم اونجا متوجه میشید چرا با این واژه در واقع صحبت میکنیم. پس تا اینجا متوجه میشید اون ایجنت
ایجنت اکتیو فعال خودکار دیتا رو جمع آوری میکنه و خودکار برای سرور ارسال میکنه، نیازی به درخواست سرور زابیکس نداره. از طرفی برعکس توی قسمت پسیو تا زمانی که خود سرور زابیکس ازش سوال نکرده پاسخی دریافت نخواهد کرد. اوکی. اما یک بحثی داریم به نام پراکسی در واقع زابیکس که اصطلاحاً دیستریبیوتد مانیتورینگ یا مانیتورینگ توزیع شده هم بهش میگن که قبلا توی وبسایت زابیکس راجعش صحبت کردیم. اگر فرض رو بر این بگیرید که شما میخواید تعداد زیادی، حجم زیادی از سرورها رو مدیریت بکنید، مثلا 10,000 تا، یه مثال زدم براتون، در 10 تا لوکیشن مختلف. اگر همه این 10,000 تا بخواید یک باره برای این سرور زابیکس دیتایی رو ارسال بکنن توسط ایجنتاشون، قطعاً ممکنه در واقع اوورفلو بشه. چیکار میکنیم؟ اونجا میایم به ازای من هر 1000 تا یا هر 2000 تا یک سرور رو به عنوان پروکسی قرار میدیم. این پروکسی کارش این هستش که از همه اینا تیکه دیتا رو دریافت میکنه، یه بار برای در واقع زابیکس ارسال میکنه، به نوعی واسط مانیتورینگ ما میشه. این امکان رو میده که شعبه های خودمون، دیتا سنترهای متنوع و جاهای مختلفمون رو راحت مانیتور بکنیم. حالا همین پروکسی دیستریبیوتد مانیتورینگ یا مانیتورینگ توزیع شده ما هم به شکل اکتیو و پسیو کار میکنه که الان مفهومش رو دیگه میدونید. میتواند جمع‌آوری کند، طی وهله‌های زمانی خاصی برای سرور زابیکس ارسال کند، یا میتواند به صورت خودکار ارسال بکنه یا بر اساس درخواستی که سرور زابیکس بهش میده. با پروکسی ها هم کار میکنیم و انجام میدیم. خب جزء دیگه از معماری اصلی زابیکس دو تا دستور هستن یا در واقع بعضی اوقات ممکنه به عنوان اسکریپت های زابیکس هم ازش اسم برده بشه یا فایل های اسکریپت. در واقع زابیکس خودش یک خط فرمانی داره که میتواند بخواهد یا ارسال بکند از طریق ایجنت یا از طریق سرور داده هایی رو بین در واقع ایجنت و سرور. دستور گت و سندر داریم. وقتی که ما زمانی که میخوایم دستور رو به سمت ایجنت ارسال بکنیم و کاری رو از ایجنت همون بخوایم، از دستور گت استفاده میکنیم و از دستور سندر از طرف ایجنت به سرور استفاده میکنیم. یعنی ایجنت میخواهد دیتای رو به سمت سرور ارسال بکنن، از طریق سندر استفاده میکنیم. حالا الان زیاد مشخص نیست و مثال خوبی نمیتونم بزنم از نحوه استفاده از اینها. در حدی میتونم بگم که مثلا سندر رو روی ایجنت ها، در واقع روی ایجنت هامون که نصب شده، روی هاست هایی که داریم مانیتور میکنیم، چیزهایی که داریم مانیتور میکنیم، برای تسک هایی استفاده میکنن که حجم عظیمی از فعالیت ها داره انجام میشه و یک باره نمیخواد همش به سمت سرور ارسال بشه، میخواد که کامل شد یه گزارش کاملی براش ارسال بشه، از طریق سندر استفاده میکنه. مثلا بکاپ گیری از فایل هایی هستش که خیلی تعداد فایل زیاده و دونه دونه قرار است لاگ گرفته بشه، فکر کن برای هر فایلی یک لاگ برای سرور ارسال بشه، منطقی نیست. میذاریم کامل بشه، گزارش ارسال میکنیم. یا قرار هست شل اسکریپت های لینوکسی روی سرورهای ما ارسال بشه، اینها گزارشش میخوایم برای زابیکس ارسال بشه، دیگه قرار نیست دونه دونه ارسال بشه، از طریق سندر میایم کارو انجام میدیم. اوکی، اینم یکی دیگه از قسمت های در واقع معماری زابیکس که باید شما بدونید و میتونید به صورت مجزا هم از این دستورات در خط فرمان استفاده بکنید، ضمن اینکه استفاده در قالب شل هم قالب اسکریپت هم دارن. قسمت اینتگریشنز یا هماهنگسازی یا یک پارچه سازی یا گل زابیکس هست برای برنامه‌نویس ها و برای افرادی که میخوان برای زابیکس چیزی رو بنویسن و توسعهش بدن. در واقع این قسمت اینتگریشن هست که از طریق API یا اون رابط در واقع اپلیکیشن پروگرامینگ اینترفیس یا اون در واقع قابلیتی که به برنامه‌نویس ها میده که برای زابیکس چیزی رو بنویسن، اکثر فیچرها، قابلیت‌ها، نرم افزارهای جدید و اون تمپلیت های جدیدی که برای زابیکس نوشته میشه از طریق همین API هستش. یه مثال براتون بزنم که الان توی قسمت قبلی راجع به مانیتورینگ ترافیک صحبت کردیم. H5 که به شما گفتم، H5 بود اگر اشتباه نکنم، نرم افزار نت فلو آنالایزر، یک اینتگریشنی بود که برای زابیکس نوشته شده. پس خیلی قسمت مهمی هست برای در واقع توسعه دادن زابیکس. خب این از این قسمت ویژوالیزیشن یا گرافیک سازی. میبینید جزء کامپوننت های اصلی زابیکس این رو نیاورده، جزء معماری اصلی زابیکس نیاورده. چرا؟ چون زابیکس خودش تو رابطه گرافیکی که داره، وب یو آیش، کمی ویژوالیزیشن یا بصری سازی یا خوشگل سازی رو انجام داده، اما این قابلیت هست که با استفاده از اینتگریشن با یک نرم افزار دیگه مثل گرافانا بیاد گزارش های زیباتری بده و نمودارهای زیباتری به ما بده. خب یکی دیگه از کارهایی که حالا این جزء معماریش اطلاع رسانی زابیکس هست که راجع به صحبت خواهیم کرد. اما یه چیزی هست که
میتونیم جزء معماری زابیکس بیاریمش، میتونیم جزء معماری زابیکس نیاریمش، اما همیشه ما نمیتوانیم روی چیزهایی که میخوایم مانیتور بکنیم ایجنت نصب بکنیم. چرا؟ چون همیشه چیزهایی که ما میخوایم مانیتور بکنیم سیستم عامل نیستند، تجهیزاتی هستن که امکان نصب شدن چیزی روشون رو نمیدن. این تجهیزات یا حتی سیستم عامل هایی که اجازه نصب هیچ گونه نرم افزاری رو خودشون نمیدن از لحاظ امنیت یا چیزهای دیگه، ما میتوانیم اونها رو هم مانیتور بکنیم بدون داشتن ایجنت. وقتی که ما ایجنتی نداریم روی اون در واقع دستگاه یا سیستم عاملی که میخوایم مانیتورش بکنیم، از لفظ هاست استفاده نمیکنم چون تو اسلاید بعدی میخوام بگم چی هست. وقتی که نمیتونیم چیزی رو نصب کنیم، یه سری پروتکل ها و سرویس ها هستن که دیتا رو از اون سرویس ها، سخت افزارها میگیرن و برای زابیکس ارسال میکنن که راجع به پروتکل های مانیتورینگ صحبت کردیم. به این حالت مانیتورینگ که ما ایجنتی رو نصب نمیکنیم و دیتایی رو میگیریم از طریق پروتکل های مثل SNMP، مثل SSH، مثل JMX، مثلا تلنت، مثل چی دیگه، مثلا WMI، به اینا میگن ایجنت لس. خب اینها دیتا رو در واقع خودشون به صورت خودکار برای زابیکس ارسال میکنن و راجع به پیکربندی هاشون هم صحبت خواهیم کرد. این پس معماری کلی زابیکس شد که شما الان وقتی که میخوایم بریم برای نصب، وقتی دستور میزنیم که مثلا فرانت اند رو نصب کن، مثلا سرور رو نصب کن، مثلا ایجنت رو نصب کن، مثلا پراکسی رو نصب کن، یا مثلا کامند لاین یوتیلیتیز رو نصب کن، فلان فلان فلان، تو همه کامند دیدید، شما با نگاه کردن به خط فرمان متوجه میشید که چه چیزهایی رو داریم نصب میکنیم. من وقتی میام یک ایجنت رو نصب کنم روی یک سیستم عامل دیگه، فقط قسمت از کل پکیج های زابیکس فقط قسمت ایجنتش رو نصب میکنم. اوکی، پس ایجنت لس رو هم شما متوجه شدید و معماریش رو درک کردید. خب اما غیر از این ما یک سری اجزا داریم در زابیکس که این اجزا هستن که برای اند یوزر یا برای کاربری که من نشستم پشتش دارم کار میکنم برای من مفهوم داره. خب اینها یه مقدار برای من ملموس نیست و شاید یک بار بیشتر پیکربندی نشن، اما چیزی که دائما من باهاش درگیر هستم به عنوان بذار این رو هم بگم بعد میرم سراغ کامپوننت ها. راجع معماری صحبت کردیم، گفتیم اکتیو ها و در واقع پسیو ها، ایجنت ها و پراکسی ها. یه مکانیزمش رو ببینید. اگر این سرور زابیکس در نظر بگیریم و دو نوع ایجنت اینجا داشته باشیم، پسیو ایجنت، اکتیو ایجنت. وقتی راجع پسیو صحبت می‌کنیم گفتم زمان پسیو سرور به کلاینت درخواست میده میگه این دیتا رو برای من بفرست. توی این مثال سرور به کلاینت داره میگه ببین سی پی یو یوزیج تو برای من میفرستی که چی هست، میگه بیا مثلا سی پی یوزیج من 1.95 این خدمت شما، ولی چیز دیگه ای رو خودش نمیفرسته. روی پورت 150 هم کار میکنه. اما وقتی راجع به اکتیو ایجنت صحبت میکنیم، سرور نیازی نداره که چیزی رو ازش بخواد، خودش خودکار درخواست میده میگه چی چیزایی رو میخواستی، خب لیست دیتایی که میخوای به من بده، بیا هم سی پی یو لود برات فرستادم، هم دیسک اسپیس، همه رو برات میفرستم، تازه چند تا آپشن دیگه رو هم برات میفرستم و روی پورت 151 کار میکنه. این پورت هاش رو هم بد نیست بدونید برای اینکه شما زمانی که میخواید تنظیمات رو انجام بدید یا فایروال جلوی ترافیکتون رو نگیره. خب این برای پروکسی هم به همین شکل عمل میکنه. اوکی، این پس از معماری پوش و پول. خب در واقع مکانیزم کاری ها چیز خاصی نمیخواستم بگم، عذرخواهی میکنم الکی حاشیه نری. بریم سراغ کامپوننت ها یا اجزای زابیکس. خب ببینید شما وقتی که وارد محیط زابیکس میشید یه سری واژه ها رو باهاش درگیر هستید. راجع به واژه ها یا definitions توی اسلاید بعدی خیلی خوشگل مرتب‌تر توی ویدیوی بعدی صحبت خواهم کرد، ولی شما 6 تا چیز رو باید بدونید. 6 تا چیز دائما داره تکرار میشه در محیط زابیکس که اینها اجزای اصلی سازنده ساختار مانیتورینگ زابیکس هستن. اولیش بهش میگن هاست یا گیر ندید هاست، ترجمهش میشه میزبان. خب اون چیزی هست که شما میخواید مانیتورش بکنیم، سویچ، روتر، سیستم عامل، اپلیکیشن، وبسایت، آدرس URL، خب هر چیزی که قرار هست مانیتور بشود بهش میگن هاست. خب پس توی این تصویر میبینید که هاست در واقع چیزی هست که ما میخوایم مانیتورش بکنیم. خب اما آیتم اون دیتایی هست که من از اون هاست میخوام دریافت بکنم، نوع دیتای خاصی که من میخوام از هاستم دریافت کنم. مثلا بار سی پی یوش رو میخوام ببینم چیه، بار حافظه رمش رو میخوام ببینم، دمای محیط اتاق رو میخوام بگیرم، میزان حافظه خالی دیسک رو میتونم ببینم، ترافیک ورودی خروجی سویچ رو میخوام ببینم. هر کدوم از این در واقع گزینه ها یک آیتم محسوب میشه. خب
آیتم حالا ترجمهش بخش میشه، قطعه میشه. خب ولی در این حد بدونید که آیتم اون چیزیه، اون دیتاییه که من نیاز دارم از اون سیستم، از اون هاست بدونم. دیتایی که من نیاز دارم از اون هاست بدونم رو بهش میگن آیتم. که میبینید توی یک هاست ممکنه ده‌ها شاید صدها آیتم مختلف باشه که توی اسلاید بعد راجع به آیتم ها بیشتر صحبت میکنیم. اما مفهوم تریگر رو اگر بخوایم ترجمه بکنیم بچه، به ترجمه قشنگی به شما نمیده، به معنای ماشه است. خب ماشه، خب ولی یه واژه جمعش هست به نام تریگرز، حالا نمیدونم درسته یا نه، میشه باعث شدن. توی تعریفی که زابیکس خودش از تریگر میاره میگه اون واژه‌ایه که به وجود اومدن یک مشکل رو در واقع تعریف میکنه. یا به زبان ساده شما آیتم ها رو بررسی میکنید، توی در واقع آیتم ها رو بررسی میکنید توسط تریگر ها و تشخیص میده که آیا مشکلی به وجود آمده است یا نه. خب تریگر رو من اگر بخوام ساده بگم میگم رول، قوانین. خب یک سری رول و قوانین هست در داخل زابیکس من تعریف شده که بر اساس اون یک رویداد در واقع ثبت و ضبط بشه. قطعاً گنگ شدید. بذارید با یک مثال بگم براتون. خب من یک هاستی دارم که توی این هاست سیستم عامل ویندوز هست. من یک آیتمی میخوام از این سیستم عامل ویندوزم که میگم درایو سیت رو مانیتور کن. یعنی آیتم من میشه فضای خالی فری دیسک اسپیس درایو سی من. اوکی، خب حالا چه اتفاقی بیفته؟ چیزی تعریف نکردم که چه اتفاقی بیفته. خب میام یک تریگر تعریف میکنم، میگم اگر، یعنی شرط دارم میذارم، رول دارم میذارم، اگر فری دیسک اسپیس من که یکی از آیتم های من هست بیشتر از 80% بود بر روی این هاست، یک رویداد ثبت کن یا یک ایونت ثبت کن که توی اون ایونت گفته باشه که یک اشکال یا پرابلم یا یک مشکل وجود داره، 80% حافظه در واقع دیسک من پر شده. فکر میکنم اینجوری منطقی تر باشه. قوانینی هست که ما برای زابیکس تعریف میکنیم تا بر اساس اون رخدادهایی که به ما میخوان گزارش بدن رو تعریف بکنه. تریگرها هم تعریف کردنشو بعداً یاد میگیریم. اوکی، ایونت چی هست؟ خب وقتی که اتفاقی میفته تریگرها در واقع فعال میشن بر اساس دیتایی که از آیتم ها دریافت کردن، میان یک ایونت یا یک رخداد درست میکنن. ایونت ویور ویندوز رو دیدید چیه؟ توش یک سری اتفاقاتی که ویندوز افتاده رو اومده ثبت و ضبط کرده. خب ایونت در اینجا هم تقریبا همون معنی رو میده. میگه ببین من با استفاده از قوانینی که بذارید با همون مثال ایونت ویور ویندوز بگم، توی ویندوز تعریف شده است که اگر لاگین ناموفقی وجود داشت بیا در ایونت ویور ثبت کن. خب این اگره رو توی ویندوز اسمی براش نداریم. این اگره رو در ساختار زابیکس اسمش رو میذاریم تریگر. اومدیم گفتیم تریگر کن اگر دیسک اسپیس ما بالای 80% بود یک ایونت درست کن و یک مشکل گزارش بکن. ایونتی که در حالت در واقع ما تعریف کردیم در واقع مشکل ساز باشه در حالت پرابلم میری که ما رو میریم تو تعریف تریگرها میبینید که چجوری تعریف بکنیم. امیدوارم که جا افتاده باشه. حالا یکی دو تا تعریف بکنیم عجیب و غریبش میفته. دیگه چطور میشه؟ یک نکته دیگه، همیشه تریگرها منجر به پرابلم یا اشکال نمیشوند. خب یعنی چی؟ یعنی ممکنه تریگر ایجاد شه فقط گزارش بده بگه آقا اوکیه، وضعیت سیستم شما اوکیه، پس تریگرها الزاماً برای شما خروجی مشکل نخواهند داشت. بعضی اوقات فقط به شما گزارش میدن که وضعیت شما اوکی هست. خب حالا فرض کنید که یک اتفاق بعد افتاد یا پرابلمی داشتیم، مشکلی داشتیم که باید به این مشکل رسیدگی شود. رسیدگی به این مشکل رو اصطلاحاً میگیم اکشن یا فعالیتی که باید در ازای به وجود اومدن یک رویداد انجام بشه. اگر رویداد من یا ایونت من داره میگه همه چیز اوکیه، خب کاری قرار نیست بکنیم و همون که یک اطلاع رسانی داخل پنل زابیکس انجام شده برای ما کفایت میکنه. اما توی پرابلم ما اومده گفته ظرفیت دیسک اسپیس من بالای 80% داره و این از لحاظ من پرابلم هست و قرمزه. راجع به اینو صحبت میکنیم. خب حالا میایم توی اکشن ها، میگه خب من باید چی کار بکنم؟ ما توی اکشن ها شرط میتونیم تعریف بکنیم، شرط یا کاندیشن میذاریم. میگیم اگر اتفاقی که افتاده بود دیسک اسپیس بالای 80% رفته بود، خب من 2 تا کار میتونم اینجا انجام بدم. خب اگر
حالا اسم چون دیسک اسپیس شاید زیاد جواب نده، ولی 2 تا کار میتونه انجام بده توی بحث شرط هایی که ما داریم میذاریم. حالا کاری نداریم، اینجا میشه شرط اند و اور تعریف کرد که اگر این باشد یا این یا اون باشد. 2 تا فعالیت میتونه انجام بده تو اکشن ما میتونیم بگیم که خب 80% بالاتر بود، یه SMS ایمیلی بده به در واقع ادمین که بیاد رسیدگی کنه دیسک اسپیسمون داره میره بالا. خب یا نه اگر در حد، البته اینجا کاربردی نداره، بعضی اوقات وقتی میتونیم یک پرابلم وجود داره میگه سرویس غیر فعال شده یا سرویس استاپ شده، میتونیم کاندیشن یا شرط تعریف کنیم که بیا اون سرویس رو ریستارت بکن، خب یا خود سرور رو ریستارت بکن. این قسمت اپریشن اصطلاحاً بعضی اوقات بهش میگن رمدییشن اگر اشتباه نکنم. میتونیم بگیم خود زبیکس یک اسکریپتی رو اصلا روی سرور ما اجرا بکنه یا اطلاع رسانی بکنه. این عذرخواهی میکنم، این کامپوننت ها یا اجزای اصلی سازنده کل ساختار زبیکس ما است. خب شما الان با این واژه هم آشنا شدید، کلیات رو هم درک کردید، الان براتون عجیب غریب نباشه با تک تک اینها کار میکنیم و میسازیم. توی ویدیو بعد راجع به در واقع واژه هایی که شما در زبیکس میبینید و براتون ممکنه گنگ باشه صحبت میکنیم و بعد میریم سراغ نصب و راه اندازی زبیکس.